سلام با خبرهای این ساعت از طلوع و طلوع نیوز خوش آمدید. سرخط خبرها: تاکید رئیس جمهور غنی بر پایان جنگ اعلام ناشده پاکستان در افغانستان. رئیس جمهور میگوید که پاکستان در حالت انزوا قرار گرفته است و افغانستان در محراق توجه جهان. کسایی که در افغانستان همکاری نکردند در حالت انزوا است. مخالفت ریاست اجرایه با تصمیم رئیس جمهور غنی درباره یوسف نورستانی. ریاست اجرایه میگوید که آقای نورستانی برخلاف تعهدات حکومت به حیث سفیر افغانستان در اسپانیا گماشته شده است. از مش توقع داده چی ددی شخص سابقه ته په کتلو سره فساد په برخه کې او د انتخابات او د زیات مدیریت په برخه کې هم در از له هغه هیواد سره زموږ دیپلوماتیکو اړیکو ته په کتلو سره له دې تصمیم څخه صرف نظر وسی. پرده برداری از تنخواه بلند اعضای شورای عالی صلح. یک گزارش تلونیوز نشان می دهد که اعضای شورای عالی صلح هر ماه بیش از 500 هزار دلار معاش می گیرند. طبعا دنیا هم له دې سره کومه همکاري چې مخکې کوله هغه همکاري په ټپه ودرېدله. نو د دې په وجه باندې چې اوس فعلا حضرت صاحب پیر صاحب د دې په راس کې راغلی ده، په واقعیت باندې زه فکر کوم چې دوی تر اوسه پورې عملي کارو کې ډېره کمه شروع کړې ده. و شناسایی گروه های دست جمعی نخستین باشندگان فلسطین. باستانشناسان گروه های با قدمت 3000 ساله را پیدا کردند. من فواد امان هستم. رئیس جمهور غنی با اشاره به پاکستان میگوید کسانی که با افغانستان همکاری نکردند در حالت انزوا قرار گرفتند، اما افغانستان در محراق توجه جهان قرار گرفته است. آقای غنی تاکید می‌ورزد که اکنون مبارزه با حراس افغانی به یک پدیده چهاربودی مبدل خواهد شد و جنگ اعلام ناشده پاکستان در افغانستان باید پایان یابد. به گفته رئیس جمهور غنی، تمامی نظامیان کشور زیر نظارت و بررسی هستند. استقبال کابل از نشست وارسا. پس از این نشست، اینجا رئیس جمهور غنی در یک نشست خبری خواستهای ناتو را از افغانستان برمی شمارد و بر اقدام های جدی در این زمینه تاکید می فرزد. اول تقاضای ایست که نهادهای امنیتی و دفاعی ما همه قانونمند و در استعمال منابع مؤثر و شفاف شد. در این میان رئیس جمهور غنی میگوید که مبارزه با حراس افغانی به یک پدیده چهاربعدی مبدل خواهد شد و جنگ اعلام ناشده که پاکستان در افغانستان نیز باید پایان یابد. امروز جای خوشبختی است که افغانستان در محراق اجماع بین المللی است. کسایی که در افغانستان همکاری نکردند در حالت انزوا است. نیروهای مسلح کشور تعهد تجهیز و کمک مالی ناتو را دارند. در نشست وارسا حکومت افغانستان هم تعهدات بر ناتو سپرده است. و امیدوار هستیم که روز تا روز ما بتانیم که مسئولیت تمویل نیروهای امنیتی خود از منابع داخلی خود داشته باشیم. تا نشست بروکسل 3 ماه دیگر فرصت است. نشستی که سرنوشت ادامه کمک های جامع جهانی را به افغانستان به بازنگری خواهد گرفت. کابل برای جلب اعتماد جامع جهانی بر ادامه این کمک ها چگونگی عملی شدن تعهداتش را باید در این نشست بر رخ بکشد. ناتو یک همکار کلیدی افغانستان در کار مبارزه با داعش است. دبیر کل ناتو در گفتگوی ویژه با تلونیوز میگوید که این پیمان به پشتیبانیش برای توانمند ساختن نیروهای امنیتی افغانستان در کار مبارزه با حراس افغانی ادامه میدهد. این مقام ناتو میگوید که این سازمان میکوشد که با آموزش نظامی بهتر به نظامیان افغانستان میزان تلفات آنان را کاهش دهد. همکارم پرویز شمال از او پرسیده که ناتو از 15 سال بدین سو در افغانستان مأموریت دارد، اما چرا این مأموریت تا اکنون برای این سازمان مهم است؟
افغانستان برای ناتو مهم است، زیرا ثبات افغانستان برای افغانها مهم است و این برای کشورهای ناتو نیز مهم است. ما باید از یک بار دیگر مبادر شدن افغانستان با پناهگاه‌های امن هراس افغانان جلوگیری کنیم. از این رو ما با همکاری ما با افغانستان ادامه خواهیم داد تا افغانستان را پشتیبانی کنیم، زیرا این هم برای امنیت این کشور و هم برای امنیت همپیمانان ناتو مهم است. چرا ناتو به حیث بزرگترین سازمان نظامی جهان و نیز نیروهای افغان نتوانستند که طالبان را شکست بدهند و یا آنان را ناتوان بسازند؟ در طی سالهایی که ما در افغانستان بوده ایم این دستاوردهای زیادی داشتیم. ما توانستیم نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان را از خرابه ها به یک نیروی بسیار نیرومند ملی بسازیم که توانایی آن را دارند تا مسئولیت امنیت کشورشان را بردوش بگیرند. ما همچنان در بخش پیشرفت اجتماعی و اقتصادی در افغانستان همکاری کردیم. اما به نظر من این واضح است که در دراز مدت ناتو نمیتواند تمام مشکلات افغانها را حل کند. آنان باید مسئولیت آینده خود را خودشان بردوش بگیرند و این همان دلیلی است که ما ماموریت نظامی خود در افغانستان را در سال 2014 خاتمه دادیم. به حال به این فکر هستیم که چگونه بتوانیم افغان را پشتیبانی کنیم تا مسئولیت کامل آینده خود را خودشان بر عهده بگیرند. اما پس از ماموریت جنگی ناتو در افغانستان خشونت ها افزایش یافتند. But as I said, I think that after so many years, the NATO soldiers in combat operations in Afghanistan will have to understand that there is a limit to how long forces from other countries can be in the country of Afghanistan and conducting big military combat operations. And for that, it must be a viable solution. یگانه دلیل قابل اعتبار و پایدار برای آن این است که افغانان خودشان توانایی آن را پیدا کنند که از کشور خود حمایت کنند، از کشور خود خودشان دفاع کنند و بتوانند کشور خود را باثبات بسازند. این چیزی نیست که از بیرون انجام داده شود، اما چیزی که ناتو می تواند انجام دهد این است که افغانان را پشتیبانی کند و این چیزی است که ما قدم به قدم آن را با تقویت، انکشاف و توانمندسازی نیروهای ملی امنیتی دفاعی افغانستان انجام دادیم. میانگین تلفات نیروهای افغان روزانه 40 تن است. فکر می کنید که با ادامه این تلفات این نیروها همین گونه استوار بمانند؟ We have seen a very brave ما شاهد نیروهای شجاع امنیتی و دفاعی در افغانستان بوده. شجاعتی که آنان در میدانهای نبرد از خود به نمایش گذاشتند. اما در پهلوی آن ما شاهد سطح بلند تفاوت در میان این نیروها نیز بوده. و این دقیقا یگانه دلیلی است که ما به این اندازه به این نیروها آموزش میدهیم و آنان را پشتیبانی و همکاری میکنیم تا مسلکی تر شوند و توانایی آن را پیدا کنند که از خود حمایت کنند و همچنان با طالبان بجنگند و سطح تلفاتشان را کاهش دهند. بنابراین آموزش ما راهی است برای کاهش شمار تلفات میان نیروهای افغانستان. پناهگاه های طالبان و گروه های دیگر هراس افغان در داخل پاکستان تا چی اندازه می توانند تهدیدی جدی برای ماموریت افغانستان باشند و ناتو چیگونه با این چالش برخورد می کند؟ ناتو از تمام تلاش هایی که برای دست یافتن به صلح از راه مذاکره باشد قاطعانه پشتیبانی می کند و نیز تلاش های را حمایت می کند که برای دست یافتن به مصالحه و آشتی باشد و یک عنصر در این راستا گفتگوهای سیاسی و تماس میان افغانستان و پاکستان است و نیز تماس‌های منطقه‌ای که حکومت وحدت ملی بیشتر بالای آن تمرکز کرده است. این تلاش‌های سیاسی چیزی است که باید از خود افغان‌ها باشد و از سوی افغان‌ها رهبری شود. و دوباره می‌خوام بگویم که ما تلاش‌های سیاسی را که برای روابط با منطقه و پاکستان باشد پشتیبانی می‌کنیم. در سال 2020 میلادی شما نیروهای افغان را چگونه می خواهید ببینید؟
I would like to see Afghan forces which are even more میخوام نیروهای را در سال 2020 میلادی ببینم که مسلکی‌اند و توانمندترند و نیروهایی که آموزش‌های سطح بلند را دیدند و دارای تجهیزات بهترند. این همان دلیلی است که ما می‌خواهیم ماموریت آموزش و مشورتی خود را با هزاران آموزگار و مشاور ناتو پس از سال روان میلادی ادامه دهیم و نیز این دلیلی است که ناتو نیروهای امنیتی و دفاعی افغان را تمویل می‌کند. ما در نشست خود این تصمیم را گرفتیم که مأموریت حمایت قاطع خود را پابرجا نگه می‌داریم که شامل همکاری، مشوره‌دهی و آموزش نیروهای افغان است و نیز تصمیم گرفتیم تا نیروهای افغان را تا سال 2020 میلادی تمویل کنیم. این یک تلاش بزرگ است، هم پشتیبانی نظامی و هم پشتیبانی مالی را شامل می‌شود. و واپسین پرسش این که سیاست ناتو در برابر داعش چیست؟ ناتو در جنگ با داعش یک همکار کلیدی است. ما در نبرد خود با هراس افغانی از راه‌های مختلف ادامه می‌دهیم. یک از دلایلی که ما می‌خواهیم افغانستان را پشتیبانی کنیم این است که توانایی افغانستان را برای مبارزه با گروه‌های مختلف هراس افغان به شمول داعش بالا ببریم. ما با تمام همکاران ما در آفریقای شمالی و شرق میانه کار می‌کنیم تا توانایی‌های آنان را بلند بریم تا با هراس افغانی و داعش مبارزه کنیم. ریاست اجرایه مخالفتش را با تصمیم رئیس جمهور غنی برای گماشتن احمد یوسف نورستانی به حیث سفیر افغانستان در اسپانیا اعلام کرد. ریاست اجرایه گماشته شدن آقای نورستانی را در این پست خلاف تعهدات حکومت وحدت ملی در کار مبارزه با فساد اداری می‌داند و از رئیس جمهور می‌خواهد که از این تصمیمش صرف نظر کند. مدیر بدنامترین انتخابات افغانستان سفیر افغانستان در اسپانیا مقرر شد. در موجی از اختلاف‌ها میان رهبران حکومت وحدت ملی روی چگونگی گماشتن مقام‌ها در نهادهای حکومتی، ریاست اجرایی مخالفتش را با گماشته شدن احمد یوسف نورستانی به حیث سفیر افغانستان در اسپانیا اعلام کرد. امید لرو شده فرمان حقیقت و نلری، اما که خدای نخواسته در موضوع حقیقت مولری، از مش توقع داده چی ده دی شخص سابقه تا پکتول سره، فساد په برخه کې او د انتخاباتو د ځیب مدیریت په برخه کې هم در از له هغه هیواد سره زموږ ډیپلوماټیکو اړیکو ته په کتلو سره له دې تصمیم څخه صرف نظر وسی. شماری از آگاهان سیاسی نیز مقرری یوسف نورستانی را در این پست مهم دیپلماتیک از سوی رئیس جمهور نشان دهنده معامله‌گری ها می دانند. نورستانی صاحب معلوم شد که معامله کرده بودند و تقرر نورستانی صاحب باقی مانده اعضای کمیسیون هم دیگه تداوم وظیفه‌شان زیر سوال نیست که سوال یعنی سوالیه خاطر ازی که برای هر کدامشان باید است، یعنی چیزی که شایعات بود به حقیقت مبدل میشه. برخی از آگاهان سیاسی و نمایندگان مجلس حکومت وحدت ملی را از بهر مقرری ها در پست های مهم دولتی بر بنیاد روابط سیاسی و سمتی انتقاد می کنند. این چنین تقرری ها پیامدش بسیار دردآور و پیامدش برای ضعیف ساختن دستگاه دیپلماسی افغانستان میتونه که منتهی شود. حکومت وحدت ملی در دو سال گذشته در حدود 15 سفیر را در کشورها گماشته است. به گفته آگاهان که از این میان شمار بسیار کمی از آنان احتمال دارد که بر بنیاد شایستگی مقرر شده باشند، اما بسیاری از آنان بر بنیاد روابط سیاسی و قومی گماشته شدند. با آنکه وزارت امور خارجه وعده سپرد که درباره مقرری آقای نورستانی با طلوع نیوز گفتگو می کند، اما سپس حاضر به مصاحبه در این باره نشد. کمیته مسئولیت خبرنگاران از افزایش 38 درصدی خشونت‌ها در برابر خبرنگاران در 6 ماه نخست سال 2016 میلادی نگران است. این کمیته از ماه جنوری تا پایان ماه جون امسال 54 رویداد خشونت را در برابر خبرنگاران ثبت کرده است. تهدیدهای امنیتی، دسترسی نداشتن به اطلاعات و نبود زمینه برای تهیه گزارش از بخش‌های ناامن کشور مهمترین چالش‌ها در برابر خبرنگاران در کشور دانسته می‌شوند. 54 رویداد خشونت، تهدید، سانسور و زخمی شدن خبرنگاران در 6 ماه نخست سال 2016 میلادی. تا سال 2016 خونین ترین سال برای خبرنگاران به شمار می‌رود. با وصفی که سال ختم نشده
شش ماه اول سال تکمیل شده، ما تقریبا 10 نفر خبرنگار کشته داشتیم در این شش ماه اول سال که این سال خونین ترین سال می سازن. نهادهای دفاع از خبرنگاران برای تامین امنیت خبرنگاران و دسترسی آنان به اطلاعات پیشنهادهای نیز دارند. یگانه راه حل برای این مشکلی است که ارادی سیاسی در حکومت در قسمت آزادی بیان، در قسمت آزادی رسانه ها و در قسمت مسئولیت خبرنگاران تغییر بخورند. خب قسمی که پیشتر گفتم رئیس های جمهور لطف کردن و تا سال حکم را صادر کردن، مگر باید جدی پیگیری شود که همین حکم چقدر عملی میشه و چقدر عملی نمیشه. کمیته مسئولیت خبرنگاران همچنان از حکومت میخواهد تا به زودی راهکار تامین مسئولیت خبرنگاران و کارمندان رسانه‌ای را نهایی سازد و تدابیر جدی را برای تامین امنیت آنان روی دست بگیرد. افراد مصالح غیر مسئول جنگل های پسته ولایت بادغیس را گرد آوری کردند. رئیس زراعت ولایت بادغیس می گوید که ارزش میلیون ها افغانی پسته جنگل های این ولایت پیش از پخته شدن از سوی مخالفان مصالح دولت و گروه های مصالح غیر مسئول تاراج شده است و این کار به جنگل های پسته این ولایت سخت زیان زده است. از سوی هم اعضای شورای ولایتی بادغیس می گویند که مخالفان مصالح دولت از پول فروش این پسته همه ساله ده ها میلیون افغانی به دست می آورند و این پول را جنگ افزار خریداری می کنند. پسته بادغیس منبع مالی بزرگی برای زورمندان محلی و گروه های مسلح. رئیس زراعت بادغیس می گوید که به ارزش میلیون ها افغانی جنگل های این ولایت در روزهای عید از سوی تفنگداران محلی گردآوری شده است. وی می افزاید که حاکمیت این گروه ها سبب شده است تا مردم و نهادهای دولتی این ولایت از دسترسی به گردآوری پسته محروم بمانند و گروه های مسلح دست بلند در گردآوری پسته این ولایت داشته باشند. افراد مسلح غیر مسئول در بی موقعی مورد تاختاز قرار گرفته و شورش پسندند و پسته را به طور خام چیدند. که این پسته نه ارزش تجارتی داره و نه ارزش در این حال رئیس شورای ولایتی بادغیس این رویداد را بسیار نگران کننده می داند و می گوید که گروه های مسلح از این رهگذر میلیون ها افغانی به دست می آورند. بزرگترین جنگل طبیعی پستر در ولسوالی آب کمری داریم که از مدت ها بدین سو تحت تصرف نیروهای مخالف دولت قرار دارد و از اوش رو زکات و از او امتیازاتی که از این پسته به دست می آورند اینا مهمات میخرن، تجهیز میشه. نورا نتونست بیلای هم قطع درفتان بسر بگیره و هم بیلای همو بوری بسر که یک سرمایه ملی بر مردم افغانستان و در اون خصوص مردم با بسر بگیره. ما بارهای صدر خدا بلند کردیم و این این چون که چی مشکلاتی وجود داره که حکومت مرکزی در قسمت توجه نداره. در بیشتر بخشای بیش از 30,000 هکتار جنگل های پسته در بادغیس، تفنگداران غیر مسئول حضور دارند. اعضای شورای عالی صلح هر ماه بیشتر از 530,000 دلار تنخواه می گیرند. یک گزارش تولونیوز نشان می دهد که بلندترین تنخواه در شورای عالی صلح به 18,000 دلار در ماه می رسد. در این گزارش از افزایش اختلاف ها میان سران شورای عالی صلح هم پرده برداشته شده است، چنان که شماره از آنان مدت هاست که در نشست های رسمی این شورا شرکت نمی کنند. سال هاست که رسیدن به سال از رویاهای مردم افغانستان بوده است و در این مدت حکومت ها هم به گونه برای حقیقت شدن این رویا کوشیدند. در ماه میزان سال 1389 بود که شورای عالی سال با 68 عضو به شمول 8 زن ایجاد شد. شورایی که میگوید پیوستن بیش از 11,000 مخالف مسلح دولت و بر زمین ماندن بیش از 6,000 جنگ افزار را از این مخالفان در کارنامه دارد. بیش از 40 تن از کارکنان این شورا و نیز بیش از 180 تن از آنان که مشمول این روند شدند در جریان این تلاش‌ها جان باختند. بودجه سالانه شورای عالی صلح 2,500,000 دلار گفته شده است، اما اعضای این شورا از مصرف بیش از 190 میلیون دلار روی برنامه‌های چند ساله‌شان سخن می‌گویند. در حدود 190 میلیون دلار مصرف کرده و نتیجه‌اش حداقل 80% امی بودجه از طریق ارگان های انکشافی مصرف شده که اون پروژه های NSP پروژه های وزارت زراعت شما میبینه. در همین حال یافته های تولونیوز نشان میدند که هر ماه بیش از 530,000 دلار امریکایی از اینه تنخواه کارمندان شورای عالی سال میشود. تنخواه ماهانه اعضای بلندپایه این شورا که 16 تن هستند به 66,364 دلار میرسد.
در این میان گفته می شود که بلندترین تنخواه $18,000 و پایینترین آنم بیش از $1,700 است. تنخواه معانه 92 کارمند دبیرخانه شورای عالی سال هم $92,830 می شود. بلندترین $7,000 و پایینترین $200. کارمندان اداری امنیتی و ترانسپورت شورای عالی سال که 76 نفر هستند، ماهانه $24,691 تنخواه می گیرند. با اینم شورای عالی سال از نبود بودجه کافی برای رسیدگی به نیازهای این شورا سخن می گوید. فعلاً هم یک امکانات بسیار محدودی را که در اختیار شورای عالی سال قرار داده می بسیار زیاد محدود است و تشکیلات شورای عالی سال در ولایات افغانستان فعلاً رسماً در حالت تعلیق است بنابر اون مشکلات بودجه‌ای و غیره. از سوی آنچه که افزایش روز بر روز اختلاف ها میان سران اعضای شورای عالی سال گفته می شود، باعث شده است که کارهای این شورا به درستی به پیش نروند و حتی شماری از اعضای کلیدی آن در نشست های رسمیشان حضور نیابند. طبعا دنیا هم لدی سره کوم همکاری چې مخکې کوله هغه همکاری په ټپه ودرېدله، نو د دې په وجه باندې چې اوس فعلا حضرت صاحب پیر صاحب د دې په راس کې راغلی ده، په واقعیت باندې زه فکر کوم چې دوی تر اوسه پورې عملي کارو کې ډېره کمه شروع کړې ده. پیشتر یک گزارش دیگر تولونیوز نشان داد که پیر سید احمد گیلانی پس از گماشته شدن بر ریاست شورای عالی سال 60 کارمند تازه امنیتی را بر نگهبانان خانه‌اش افزوده است و حقوق سالانه این کارمندان به بیش از 18 میلیون افغانی میرسد. باستانشناسان گروه‌هایی را در فلسطین پیدا کردند که 3000 سال قدمت دارند. آنان میگویند که به نظر می‌رسد که این گروه‌ها از نخستین باشندگان سرزمین فلسطین هستند و از آنها مقدار زیادی از جواهر و جنگ‌افزارهایی را که با جسدها دفن شدند پیدا کردند. باستانشناسان در فلسطین بقایای اجسادی را پیدا کرده‌اند که 3000 سال قدمت دارد. در این گورها جسدهای بیش از 200 فلسطینی دفن شده اند که همراه با آنان مقداری از جنگ افزارها و جواهر نیز دفن شده اند. باستانشناسان می گویند که یافته های آنان نشان می دهند که این اجساد انگام دفن شدن به این گورستان با مراسم باشکوهی دفن شده اند و در بدن شماری از آنان اثرهای از لباسهای گرانبها و جواهر نیز دیده می شوند. آنان با خود در این گورها جنگ افزارها و جواهر دارند. آنان جسدهایشان را با بسیار احترام و ابزار ارزشمند دفن کردند که نشان دهنده فرهنگ بالای آنان است. آنان می افزایند که با این کشفیات می توانند درباره اصلیت مردم فلسطین معلوماتی را به دست آورند که آنان از کجا به فلسطین آمده اند و چرا به این نام سما است. نخست وزیر هند در سفرش به کنیا از ساخت یک شفاخانه درمان بیماری سرطان در این کشور خبر می‌دهد. نریندرا مودی که در یک نشست خبری سخن می‌زد می‌گوید که دهلی نو خواستار گسترش روابطش با کنیا است. برای شنیدن خبرهای بیشتر در تلفن‌های همراهتان با 456 تماس گرفته و سپس 111 را فشار دهید. ادامه خبرها در طلوع نیوز تقدیم می‌گردد. سپاسگزارم از توجهتان از طلوع. نخست وزیر هند به سلسله سفرهایش به کشورهای افریقایی به کنیا رسید. نریندرا مودی که در این سفر از سوی شهروندان کنیا به گرمی استقبال گردید، میگوید که هند متحد است تا حکومت کنیا را در بخش‌های گوناگون به ویژه سکتور بهداشت کمک کرده و یک شفاخانه درمان بیماری سرطان را در این کشور اعمار کرده و آن را حمایت مالی کند. هند یکی از روشنی‌های اقتصاد جهان است و کنیا یک سرزمین بزرگ فرصت‌ها برای سرمایه‌گذاری‌های ما است. حکومت هند وعده سپرده است تا حکومت کنیا را در بخش بهداشت کمک کند. امروز ما نیز یک پیشنهاد را سوی حکومت هند درباره ساخت و تمویل یک شفاخانه درمان بیماری سرطان به دست آوردیم. حکومت هند خواستار گسترش روابط بازرگانیش با کشورهای افریقایی است. از همین رو نخست وزیر این کشور تا کنون به موزمبیق، افریقای جنوبی، کنیا و تانزانیا سفر کرده است. مراسم فاتحه خوانی سید حسین انوری امروز در کابل برگزار گردید. در این مراسم مقام‌های بلندپایه حکومتی، اعضای شورای ملی، چهره‌های سیاسی و جهادی و نیز شمار بزرگی از مردم شرکت کرده بودند. از این میان رئیس اجرایی میگوید که سید حسین انوری از بزرگان جهاد بود و همواره قانونمند زندگی می‌کرد. سید حسین انوری، مشاور رئیس جمهور در امور نظامی،
رهبر شاخه نظامی حزب حرکت اسلامی و چهره سرشناس دوران جهاد. مقام‌های حکومتی، عالمان دین و مردمان کشور اینجا در مسجد خاتم النبیین کابل گرد آمدند و در مراسم فاتحه خوانی سید حسین انوری شرکت ورزیدند. از این میان رئیس اجرایی حکومت آقای انوری را یکی از چهره‌های برجسته جهاد می‌داند. یکی از بزرگان جهاد و مقاومت بودند و در طی سال‌های سال با شناختی که از اونا داشتیم همیشه تابع یک اصول و یک روش در زندگی و تعداد زیادی از مردم همراه و رهرو و همسنگرش بودند و ما هم شخصا شناخت داشتیم همراهشان. شمار دیگر از چهره‌های سیاسی و جهادی کشور مرگ او را یک زایی بزرگ می‌گویند. کسی بود که ترس نداشت که راجع به موضوعات سیاسی و موضوعات عمده اجتماعی موضع‌گیری کنه و به نظر من موضع‌گیریش هم زیادتر شکل ملی داشت. بلکه انسان وطن دوست که طالب اتحاد و همبستگی مردم افغانستان بوده، در دشوارترین شرایط از سرزمین افغانستان، از مردم افغانستان دفاع کردند. اما برادرش از سران حکومت وحدت ملی خوشنود به نظر نمی رسد. دوستایی که در رأس نظام هست، وعده هایی که در اون موقع داده شده بود، اگر به زودی قضیه انجام نمی شد، حداقل یک مورد از این بعد از مدتی باید انجام می شود. سید حسین انوری سه شنبه شب در نتیجه بیماری سرطان در هند درگذشت. وی به عنوان وزیر زراعت و مالداری، والی کابل، والی هرات و عضو مجلس نمایندگان نیز کار کرده بود. وزارت ترانسپورت و هوانوردی از ساخت راهکار تازه برای معلوم کردن سرنوشت موترهای فرمانراسا در کشور خبر می‌دهد. مسئولان این وزارت می‌گویند که با ساخته شدن این راهکار در آینده‌های نزدیک تصمیم نهایی درباره موترهای بی اسناد و موترهای با اسناد موقت 5 سال یا فرمانراسا معلوم خواهند شد. از سوی هم در یک بخش از این راهکار آمده است که تمامی موترهای فرمانراسا در کشور باید از سیر ترافیک بیرون شوند و این موترها به گونه پرضرب به فروش برسند. اما شمار از موترفروشان پرزه شدن موترهای فرمان راسته را زیانبار می دانند. در سال 1390 هجری خورشیدی بر بنیاد یک مصوبه شورای وزیران وارداد و خرید و فروش موترهای فرمان راسته که خلاف مسیرهای رانندگی کشور است برای 5 سال در کشور داده شد و از آن زمان تا کنون هزارها موتر فرمان راسته با چند برابر کاهش بهای موترهای فرمان چپ در کشور خرید و فروش شدند. اما بر بنیاد یک راهکار تازه ثبت وسایل فاقد اسناد بر حذف این موترها از سیر ترافیک تاکید شده است. در این حال مسئولان وزارت ترانسپورت میگویند که تاکنون فیصله نهایی درباره موترهای فرمان راسته صورت نگرفته است. کار بالاش به شکل بسیار جدی جریان دارد. تمام وسایط، یعنی وسایطی که دست پاکستان است، وسایطی که دست افغانستان هستند، این فاقد اسناد هستند. طبعا با اونا یک پروپوزال، یک مکانیزم بالاش کار جریان دارد. انشاءالله به این موضوع رسیدگی صورت میگیرد. از سوی هم شماری از موترفروشان میگویند که واردات موترهای فرمان راسته تا کنون جریان دارد و با صدها هزار موتر فرمان راسته در کشور فعالیت دارد. آنان میگویند که پرزه شدن این موترها مردم را زیان من خواهد ساخت. ایتو کسایی است که تا همین موترهای 2011 را تا 11000 دلار امریکایی یا خریداری کردن. حال فعلا او که وقتش هم کم مانده، شش ماه مانده، یک کسی که در بازار میره به موتر فروشا این 3000 دلار هم نمیخره، مگه دوباره تمدید نمیشه. این موترها استملاک شده، این با 2000-3000 دلار هم در پرزد تا سودا نمیشه. این باید دولت توجه کنه. این با تمام ملت افغانستان یک خساره است و با دولت افغانستان این را که باید بخواهند دیگه موترها هم وارد شده. بخواهند باید محصول کنه به دولت افغانستان یک فایده بسیار زیاد است. دیگه فعلا بسیار در شهر کابل دست پاکستان موترهایش زیادتر است. حسوی هم گفته می شود که در حال حاضر بیشترین موترهای کوچک و بزرگ که در ولایت های کشور فعالیت دارند فاقد اسناد و پلیت هستند. شمار از شهروندان کشور فعالیت موترهای بدون پلیت و اسناد را در ولایت برای تشدید فعالیت های هراس افغانانه سودمند می دانند.
افغانستان با داشتن بیشتر از 40% ضایعات فراورده های کشاورزی در کشورها یکی از کشورهای عقب مانده در کشاورزی است. شمار از آگاهان بخش کشاورزی میگویند که ضایعات در کشورها برای کشاورزان بسیار زیانبار است و در حال حاضر بسیاری از کشاورزان به گونه سنتی کشت می کنند. از سوی هم مسئولان وزارت زراعت و آبیاری میگویند که وجود آفات طبیعی و کمبود ابزارهای معیاری برای کشت از علت های ضایعات فراورده ها در کشاورزها است. در حال حاضر بسیاری از کشاورزان در کشور به علت نبود امکانات لازم کشت و وجود کمبود آب، ادویه نباتی و کمبود کود و ابزارهای معیاری کشت و برداشت حاصلاتشان در کشتارها امیدوار نمی باشند. گفته می شود که با وجود تدابیر لازم کشاورزان برای کشت و برداشت فرآورده ها، در حال حاضر ضایعات در حاصلات میوه ها در کشور به گونه میانگین 35% است و ضایعات گندم در کشتارها به گونه میانگین تا 40% است که این رقم ضایعات در منطقه بسیار بلند است. امکانات خوبی که ما را به تکنولوژی پیشرفته زراعتی برسانه و ما بتونیم وسایل خوب در اختیار داشته باشیم، مثلا وسایل برداشت محصول که یک موضوع بسیار مهم است در قسمت محصولات باقی، مثلا در قسمت انگور، در قسمت سیب و امثال ازی، ما تا وقتی که به این تکنولوژی دسترسی نداشته باشیم و دهقان ما با استفاده از تکنولوژی آگاهی نداشته باشه، ممکن است که پیش بینی بکنیم که تا چی وقت ما میتونیم مشکل حل کنیم. در این حال شماره از آگاهان بخش کشاورزی وجود ضایعات فرآورده های کشاورزی را در کشتارها بسیار زیانبار میدانند و میگویند که این کار سبب کاهش حاصلات و زیانمند شدن کشاورزان میشود. آنان میگویند که اکنون هم بسیاری از کشاورزان کشور به کشت و برداشت بازرگانی فرآورده ها آگاهی ندارند. در غنور و ناروغی و پا مقابل که هم زینی دواگان شته ده چه در گرانزان پا نمیه دیگی، ویتا واکس پا نمیه دیگی، سریزان دیگی، در مخ که دینه چه تخم بکرلی شی، در غی سرا معمیله شی او گرد شی ور سرا بینو در میکروب که حالتا موجود همی در غی دمین زوری، تا تداوی بزری ور تاوی، تداوی بزری تخم باید شی چه در غناروغی پکرامان تلیشی. با گفته آگاهان بخش کشاورزی، اگر حکومت بازارهای مناسب را برای فروش فرآورده های کشاورزی فراهم سازد و کشت برای بازرگانی را در کشور ترویج دهد، گذشته از افزایش درآمدهای ملی وضعیت اقتصادی کشاورزان بهتر خواهد شد. با وجود فرصت‌های بزرگ در بخش صنعت پیلاوری در کشور، این صنعت در 15 سال گذشته رشد چندان نداشته است. مسئولان وزارت زراعت و آبیاری میگویند که در حال حاضر در 7 ولایت کشور پیلاوری ترویج شده است و تقاضای کشاورزان به دریافت بذره‌های پیلا بسیار زیاد است. آنان میگویند که در حال حاضر تولید پیلا و ابریشم در کشور بسیار اندک است. بر بنیاد آمارهای داده شده، افغانستان پیش از سالهای جنگ در پرورش کرم پیلا و تولید ابریشم یکی از کشورهای پیشتاز در منطقه بود. اما در حال حاضر تولید ابریشم در کشور به حداقل رسیده است. مسئولان وزارت زراعت و آبیاری میگویند که در حال حاضر تنها 900 جعبه بذر پیلا در سال تولید میکنند که به شمار اندکی از کشاورزان توزیع میشود. و اگر ما تولید ما زیاد شود از پلان، ما میتونیم که زیادتر میتونیم 26000 300 فامیل ما میتونیم دولت خود تحت کنترل خود بیاریم و اقتصادشان از طریق چی میتونیم پس دوباره اقتصاد خودشان بهتر شود، بسیار خوبتر شود و حتی بالا اقتصاد کشور وطنی ما هم تاثیر بسیار خوب شد. از سوی هم شماری از آگاهان بخش پیلاوری و تولید ابریشم میگویند که در حال حاضر 1 کیلوگرم ابریشم در بازارها تا 1500 افغانی است. آنان میگویند که کشاورزان در کنار کشتکار و مالداریشان میتوانند با پرورش کرم پیلا سالانه به 10 کیلوگرم ابریشم پروسس کنند و به بهبود اقتصادشان بکشند. وقتی است که تقاضا نزد عالم که باید هیچ امکانات نداریم، امکانات ما محدود است، اما بان هم تولید ما میتونیم که بگوییم که حوزه ما بازار خوب پیدا کرده و مردم علاقمندی خاص پیدا کردن. در حال حاضر چین، هند و ایران بزرگترین صادرکنندگان ابریشم در جهان هستند و گفته می شود که در بسیاری موارد بخش بزرگی از ابریشم مورد نیاز کشور با بهای گزاف از این کشورها وارد می شود. شماری از صاحبان صنایع ابریشم در هرات می گویند که در سالهای اخیر تولید ابریشم در این ولایت با رکود روبرو شده است. که بازم رقابت کردن نمیتونیم، ما به شکست مواجه کردیم. هزار دستگاهی که به هرات شهر به فیبیدال رسیده و 100 دستگاه و 80 دستگاه. ابریشم خود هرات هم که زیاد بود، یعنی به سال 10 تن 15 تن هر نفر
پیله برمیدیش یا به زندجون یا به داخل ایران. این بخیب کلی از بین برد. صنعت پیلوری که برای نخستین بار در سال 1340 با کمک چین در کشور ترویج شد، برای رشد اقتصاد خانواده ها در روستاها بسیار سودمند است و گفته می شود که با گسترش این صنعت زمینه گسترش صنایع دستی و بافت پارچه های ابریشمی و قالین در کشور رونق خواهند یافت. باشندگان کندوز نگران هستند که کندوز یک بار دیگر به دست طالبان سقوط نکند. آنان میگویند که طالبان فعالیت‌هایشان را در حومه شهر کندوز آغاز کردند و نیروهای امنیتی میخواهند که طالبان را نابود کنند. در همین حال والی کندوز میگوید که کندوز گورستان طالبان است و هرگاه طالبان بخواهند که حمله کنند در این گورستان دفن خواهند شد. نگرانی کندوزیان از فعالیت‌های طالبان. کندوزیان میگویند که فعالیت‌های طالبان در حومه شهر افزایش یافته است. آنان میگویند که ترس دارند تا کندوز یک بار دیگر در اداره طالبان نبیاید. باشندگان کندوز از نیروهای امنیتی میخواهند تا برای جلوگیری از فعالیت‌های طالبان دست به کار شوند. ما ایده بسیار با ترس و لرز تر کردیم. آلی هم ترس در دل ما است که طالب باز میگیره کندوز. اوزه امنیتی هم بسیار خراب است. ایده ما بسیار با ترس و لرز تر کردیم. شاید است که دیگه طالب کندوز میگیره. دولت مرکزی ایج اقدام نمیکنه، فقط در زبان کار میکنه، در عمل کارش معلوم نیست. در همین حال ولی کندوز که از پاسگاه های امنیتی دیدار کرده است میگوید که طالبان هیچ توان نبرد روی با نیروهای امنیتی را ندارند. بیل خپل ځان لپاره قبرستان جوړی به په مغه کې دفن کوو ان شاء الله توکل د خدای. در همین حال پلیس کندوز میگوید که در تازه ترین نبرد میان طالبان و نیروهای امنیتی در شهر کندوز دو طالب کشته شدند و 6 تن دیگرشان زخم برداشتند. عملیاتی که امشب اولی ساعت 12 امشب صورت گرفت در ولسوالی چهارده و قریه ساحل، خوشبختانه که به دشمن ضربات کوبنده وارد شد. در حدود 12 نفر افراد مسلح دستگیر شد، 15 نفر مشکوب. مقام های محلی و امنیتی کندوز به کندوزیان اطمینان می دهند که نیروهای امنیتی آماده هر نوع حمله طالبان هستند و می گویند که باشندگان کندوز بدون ترس و هراس به زندگی روزمرهشان رسیدگی کنند. از سوی دیگر شورای عالی صلح می گوید که طالبان به بیش از 8 دسته تقسیم شدند و گفتگو با این گروه نسبت به هر زمان دیگر دشوارتر شده است. معاون شورای عالی صلح با ابراز این مطلب می گوید که هر دسته طالبان برنامه های خودش را دارد و از همین رو گفتگو با این گروه به گونه جداگانه کار دشوار است. در همین حال معین اداری وزارت امور خارجه کشور می گوید که پاکستان در نشست های چهار جانبه صلح ثابت ساخت که با آمدن صلح در افغانستان علاقمند نیست. مقام های وزارت امور خارجه و شورای عالی صلح برای پاسخگویی درباره چگونگی روند صلح با مخالفان مسلح دولت به روز دوشنبه به مجلس نمایندگان فراخوانده شدند. از دو مرجع سوالات ما باید جواب گفته شد. اولا شورای عالی صلح هست که امیدواریم دقیق بتانن ما به جریان قرار بدن این کشافات تا گوشه. دوم جلسات بوده است که جلسات چند جانبه برای ایجاد صلح. صلح کیجه کنه کیجه در کمه زیمونی چیز ما معلوماتی اگر دلیت با پاکستان که در طالبانو در اینوال لاند جوان که اگر تا کومنده ورکول سویده چه نور جنگ که ادامه ورکی صلح نست. معاون شورای عالی صلح در پاسخ به پرسش های اعضای مجلس نمایندگان درباره صلح با حزب اسلامی گلبدین حکمتیار، این حزب را به بیمیلی به صلح متهم می کند. نسخه را بردن قرار به این بود که دو هفته بعد برگردن تا روی ادامه روان ما همراهشان کار بکنیم، تا روی تطبیق عملیه همراهشان کارهای مؤثر و سودمنده انجام یابد. دیگه هیچ کدام ملاحظه هم نزد دوستا باقی نماند. درست دو هفته بعد صرف تنها رئیس هیئتشان که انجینر سید امین کریم نام داره و در فرانسه زندگی میکنه او آمد و ارجمندی حکمتیار سید. در همین حال این مقام شورای عالی صلح میگوید که اکنون طالبان به بیش از 8 دسته تقسیم شده اند. معلومات ما ایست که تقریبا بیشتر از 7-8 شاخه و فیران تقسیم شده، هر کدام فعالیت خود دارد. با این همه معین اداری وزارت امور خارجه از صادق نبودن پاکستان در نشست های چهار جانبه انتقاد می کند و می گوید که پاکستان با دو عضو دیگری این نشست ها ثابت ساخت که این کشور بر روند گفتگوهای صلح افغانستان صادق نیست. صداقت ما و عدم صداقت پاکستان را و جهانیان ثابت کرد. دوم، اگرچه مذاکرات به ترتیب باید آغاز می شد نشد،
اما شاهد اقدامات عملی از طرف کشورهای جهان و منطقه در برابر کسانی که آشتی ناپذیر بودند ما شاهد از اقدامات بود. بوینی وزارت امور خارجه میگوید که صادق نبودن پاکستان در نشست های چهار جانبه بیانگر این است که پاکستان برای آمدن صلح به افغانستان علاقمند نیست. کنسولگری تاجیکستان در بدخشان پس از 6 ماه توقف دوباره به کارش آغاز کرد. سرکنسول تاجیکستان در ولایت بدخشان میگوید که شهروندان افغانستان به ویژه بدخشانیان برای صدور ویزا سهولت های بیشتر را خواهند دید. در همین حال مقام های محلی و امنیتی ولایت بدخشان میگویند که آنان حاضر هستند تا امنیت کنسولگری تاجیکستان را بیشتر تامین کنند. بدخشان ولایتی است در شمال شرق کشور، بیشترین مرز را با تاجیکستان دارد. کنسولگری تاجیکستان در بدخشان پس از 6 ماه دوباره به کارش آغاز کرد. سرکنسول تاجیکستان در بدخشان در هنگام سپردن اعتبارنامه‌اش به والی بدخشان میگوید که برای گسترش دو جانبه و نیز دادن ویزا با شهروندان افغانستان از هیچ نوع همکاری دریغ نخواهد کرد. سیاست روابط کنسولگری جمهوری تاجیکستان وابسته به توان و ظرفیت و سیاست روابط وزارت کارهای خارجه است که ما اینا فکر میکنم با یک مدیریت بسیار مثبت برای خواهیم ماند. در همین حال پلیس بدخشان از تامین امنیت هرچه بیشتر دیپلمات های تاجیک در بدخشان سخن میزنند. ما بار بار اطمینان دادیم، حالی هم اطمینان میتیم هم به کنسول جمهوری تاجیکستان و هم به مردم شریف افغانستان و به خصوص ولایت بدخشان در قسمت تامین امنیتشان نیروهای امنیتیشان کاملا تعهد دارند. والی بدخشان میگوید که با گشایش دوباره این کنسولگری روستانشینان نو ولسوالی مرزی بدخشان به راحتی می توانند که با استفاده از خاک تاجیکستان به خانه هایشان رفت و آمد کنند. ما امیدوار هستیم که با باز شدن یک کنسولگری سهولت هایی برای مردم بدخشان فراهم شود، هم برای حکومت محلی بدخشان و نهادهای امدادرسان، که ما با این سهولت هایی که فراهم شده از راه تاجیکستان بتونیم با مو قرا و قصبات و ولسوالی های هممرز با تاجیکستان کمک های انسان دوستانه و کمک های حوالیه را برای مردم او سمت ها برسانیم. بدخشان نزدیک به 750 کیلومتر مرز مشترک با تاجیکستان دارد. نو ولسوالی مرزی بدخشان در کنار دریای آمو با تاجیکستان پیوند دارد. شمار از باشندگان ولسوالی بغلان مرکزی ولایت بغلان عدالت می خواهند. آنان امروز در گردهمایی می گویند که در یک درگیری هفته پیش میان نیروهای خیزش مردمی و حراس افغانان چندین غیر نظامی زخم برداشتند. شرکت کنندگان این گردهمایی می گویند که حکومت باید عاملان این رویداد را گرفتار و با پنجه قانون بسپارند. اینجا در شهر پلخمری گرد آمدند و خواستهایی از مقامهای محلی بغلان دارند. آنان میگویند که بروز اولی در درگیری میان نیروهای خیزش مردمی و جنگجویان در یکی از مسجدها در ولسوالی بغلان مرکزی چندین غیر نظامی زخم برداشتند. آنان میگویند که حکومت باید عاملان این رویدادها را به پنجه قانون بسپارند. زی اولم به دروازه ننسته په دی لاس په میل ولم چې پاش دی ولم دا لاس می ونی سوی او دی لاس انتقام اخلم که دولت یې ونه خلی زی خپل اخلم. موږ دا مسؤلیت دا د جنگ چې شاید مو په کلي کړی ده دا مجرم سي دا باید حکومت ونیسي که ویونه نیسي موږ به له ټول ارګان له کابله پورې ځو. پولیس بغلان میگوید که این غیر نظامیان در حمله حراس افغانان زخمی شدند. داسې سړی راسي د خلکو مواجدونه وتړي او خلکو باندې په زور ووایي چې تاسې راسئ دلته، نو موږ مجبور یو چې د خپل ولس امنیت ونیسو که ویونه نیسو. ولس د ولس موږ نه توقع لري. شرکت کنندگان این گرده همایی از حکومت می خواهند تا کسانی که در روستایشان دست به ناامنی ها می زنند باید نابود شوند. خانم، جمعیت افغانستان به گونه نگران کننده در حال افزایش است و تا 20 سال دیگر این کشور بیشتر از 43 میلیون جمعیت خواهد داشت. در حالی که امروز 11 جولای روز جهانی جمعیت است، اما اداره احصایه مرکزی کشور میگوید که سالانه بیشتر از 2.3% جمعیت کشور افزایش می‌یابد. یکی از علتهای اصلی رشد جمعیت در کشور داشتن فرزندان بیشتر در خانواده‌های نادار و متوسط است.
امسال در حال از روز جهانی جمعیت در جهان گرامی داشته می شود که افزایش سالانه جمعیت در کشور اداره مرکزی احصایه را نگران ساخته است. اداره مرکزی احصایه می گوید که جمعیت کشور در حدود 29,157,000 تن است. تا 20 سال آینده این شمار به 43.7 میلیون تن افزایش خواهد یافت و حکومت باید برای اداره رشد جمعیت به گونه درست برنامه ریزی کند. متاسفانه در افغانستان بر علاوه از اینکه رشد اقتصادی رشد نفوس بسیار سریع است، رشد اقتصادی ما در سال اخیر خصوصا بسیار کاهش بکرده. اگر رشد اقتصادی ما بالاتر از 6% باشه، باز هم جای نگرانی زیاد وجود نداره که با 2% رشد نفوس یک هماهنگی داشته باشد. سازمان ملل امسال با شعار جهانی سرمایه گذاری روی دختران از روز جهانی جمعیت گرامی داشت می کند و علت برگزیدن این شعار مبارزه با ازدواج دختران زیر سن گفته می شود. در همین حال وزارت صحت عامه می گوید که یکی از علتهای اصلی رشد و نامنظم جمعیت در کشور سطح پایین آگاهی خانواده ها درباره داشتن فرزندان بیشتر است. وقتی که مادرها کوشش میکنن یا علاقمند هستن که فرزندای زیاد به دنیا بیارن، به ما اندازه زندگیشون زیادتر به خطر مواجه میشه. یکی از علتهای اصلی رشد جمعیت علاقمندی بسیاری از خانواده های نادار و متوسط جامعه کشور به فرزندان بیشتر گفته می شود. این مرد که به گفته خودش بیش از 100 سال عمر دارد می گوید که 4 بار ازدواج کرده است و 30 دختر و پسر دارد. 16 تا دختر چوی دادیم، دخترهای ما 16 تا، 12 تا بچه های ما زن دادیم و دیگه اینمی نواسا دیگه این زمین نام خدا 200 و چند نواسا دارم، 210-205 است، چون چقدر نواسا سال به سال نام خدا زیاد میشه، یکان یک از 220 زیادتر کواسه دارم. هر قدر که تعداد خانواده تشکیلش بزرگتر باشه، زیادتر باشه، اما به یک نقطه متوسل باشیم که با اتفاق و با احترام باشه، زندگی بسیار خوشایند می باشه. در حالی که رشد جمعیت کشور نگران کننده گفته می شود، از همین رو احتمال دارد ناهنجاری های اجتماعی و اقتصادی در کشور بیشتر شود، زیرا رشد اقتصادی بسیار پایین است و خط فقر نیز نزدیک به 36% است. و در اخیر هم گزارش را در مورد پیروزی پرتغال در جام ملت‌های اروپا ببینید. سپاسگزارم از توجهتان. خداوند نگهدارتان. Tutti e due, le due squadre hanno cose in comune, due fuori classe, Ronaldo da una parte e Griezmann dall'altra. پرتغال فاتح رقابت‌های فوتبال جام ملت‌های اروپا شد. بازیکنی که هیچ کس فکرش را نمی‌کرد حتی در دیدار پایانی یورو 2016 با او بازی برسد، جاگوزین سانچز ستاره پرتغال شد تا با گل دقیقه 109 تاریخ ساز شود و قهرمانی را به کریستیانو رونالدوی آسیب دیده هدیه کند. فرانسه می توانست در 90 دقیقه قهرمانی را در حضور پرتعداد هوادارانش جشن بگیرد، اما تیرک دروازه روی پاتریسیو و مدافعان پرتغال اجازه گلزنی به آنها را ندادند تا به هدفشان که کشانیدن بازی به وقت‌های اضافه بود برسند و بتوانند در دقیقه 108 با شوت تماشایی ادر یک گل بزنند و قهرمانی را از آن خود کنند. فرانسوی ها بازی را بهتر آغاز کردند و در دقایق ابتدایی بیشتر توپ و میدان را در اختیار داشتند، اما موقعیت خطرناک روی دروازه ها ایجاد نشد. در دقیقه 25 کریستیانو رونالدو که در دقایق ابتدایی بازی با خطای دیمیترو پایا آسیب دیده بود، سرانجام از بازی بیرون رفت و جای خود را به ریکاردو کوارشما داد. با خروج رونالدو بار دیگر فرانسوی ها بر بازی مسلط شدند و می توانستند در دقیقه 33 به گل برسند، اما باز هم پاتریسیو دروازه پرتغال را نجات داد. برتری فرانسوی ها در دقایق پایانی نیمه نخست ادامه داشت، اما در نهایت در این نیمه توپ از خط دروازه ها عبور نکرد و دو تیم بدون گل بر رختکن رفتند. Le finte di Coman, ecco il cross verso Griezmann. Sbaglia un gol che sembrava fatto. دو تیم نیمه دوم را متعادل آغاز کردند و در دقایق ابتدایی ما
موقعیت خاصی روی دروازه ها ایجاد نشد. اما با حضور کینگ زیلی کومان در زمین به جای دیمیتری پایا، روند بازی به سود فرانسه تغییر کرد. فشار عملات فرانسه ادامه داشت و در دقیقه 74 یک واکنش تماشایی دیگر از پاتریسیو، این بار روی ضربه الیور ژیرو، همچنان پرتغال را در بازی نگه داشت. چند دقیقه بعد نوبت پرتغالی ها بود که نخستین موقعیتشان در نیمه نخست را ایجاد کنند، اما واکنش های به موقع اوگو لوریس دروازه فرانسه را نجات داد. Sorpreso Loris che non si aspettava questo pallone intanto sull'altra stessa squadra ormai da tre partite. Umtiti allarga per Sisso Cosa. عملات فرانسه در ثانیه های پایینی هم ادامه داشت و چیزی نمانده بود که آندره پر ژنیاک در دومین دقیقه از وقت های تلف شده کار را تمام کند. اما ضربه او با تیر عمودی دروازه برخورد کرد تا بازی با تساوی بدون گل در 90 دقیقه به پایان رسید. È stato bravo Gignac, finta da una parte, pallone poi dall'altra, eccola qui la sterzata. No, ma guarda Griezmann, Griezmann la palla gli passa a un saltatore importante. وقتای اضافه را پرتغال بهتر آغاز کرد و روی یک ارسال ضربه سر پپه به شکل خطرناکی از بالای دروازه به بیرون رفت. در ادامه بازی بار دیگر متعادل شد و هر دو تیم با احتیاط به کار ادامه دادند و در نهایت نیمه نخست وقتای اضافه بدون گل به پایان رسید. نیمه دوم وقتای اضافه هم با برتری پرتغال آغاز شد. ابتدا در دقیقه 107 روی خطای اند کوشیلینی پرتغالی ها صاحب یک ضربه آزاد شدند که ضربه گریرو با تیر دروازه برخورد کرد. battuta bene europeo non soltanto naturalmente per questa traversa تنها یک دقیقه بعد هدر پشت محوطه جریمه فرانسه صاحب توپ شد و در حالی که هیچ فشاری از سوی مدافعان عریف احساس نمی کرد با شوت تماشایی دروازه لوریس را باز کرد. riceve palla dalla difende Koscielny sbaglia perché gli dà l'interno ma lui va via e spara un destro micidiale anche qui Lloris un pochino in ritardo sul suo palo però l'errore è quello di Koscielny. پس از این گل فرانسوی ها پیش کشیدند و در مقابل بازیکنان پرتغال در ضد عملات به دنبال زدن گل دوم بودند، اما در نهایت موقعیت های هیچ یک از دو تیم به ثمر ننشست و بازی با برتری 1-0 پرتغال به پایان رسید تا این تیم برای نخستین بار قهرمانی در یورو را جشن.